شرط چهارم که این خیلی مهمه، آمادگی و پذیرش عمومیه. پذیرش عمومی خیلی مهمه. ببینید با ادعای پذیرش عمومی علی رو خونه نشین کردن ها. خلاصه مردم باید خواستار تغییر حکومت باشن و دوستدار آمدن یک آقای دیگر. انقلاب حضرت مهدی هم همینطوره، باید پذیرش عمومی در کار باشه، آمادگی عمومی هم باشه. دو تا چیزا، آمادگی و پذیرش. تاریخ بشریت پر است از این آمادگی و پذیرش و عدم آمادگی و عدم پذیرش. هر جا اون چنان بوده ساقط شده، هر جا این چنین بوده باقی مونده. پیغمبر اکرم تو مدینه مردم آمدن، پذیرش عمومی از مکه میاد مدینه. بله، از این طرف مردم با امام حسن و امام حسین همراهی نکردن، معاویه هم مسخره کرد. سوال این است آیا این آمادگی جهانی عمومی و پذیرش عمومی محقق شده؟ هر وقت به جایی رسیدیم که اروپا، آمریکا، آفریقا همه جا گفتن اک خمینی چاییه، اون وقت آمادگی هست. اما این رو نمیبینیم. انشالله خواهد شد. پس هر انقلابی 4 تا شرط داره: دستور، رهبری، یاران با وفا، پذیرش عمومی و آمادگی عمومی. و لذا برادران بهتون بگم از مجموع روایات استفاده می شود اون وقتی حضرت میاد که همه مأیوس بشن از دیگران، یعنی منتظر باشند و آماده.